تو این ویدیو بچه ما قراره در مورد خود بخش کوئری توی بخش پاور کوئری ادیتور صحبت کنیم. مواردی مثل رفرش داره، پرپرتیس داره، ادوانس ادیتور داره و منیج که در مورد هر کدوم از جزئیاتش قراره ما توضیح بدیم و صحبت بکنیم. خیلی از مواقع شما نیاز دارید که یک دابلیکیتی از دیتا داشته باشه، با خیال راحت رو اون دیتا کار کنید. مواردی که وجود داره رو روش تستی پیاده سازی بکنید. اگر به جواب رسیدی رو منبع داده اصلی این کار رو انجام بدید. بریم با هم دیگه توی پاور بی آی موضوع رو با هم دیگه ببینیم و چک کنیم. برای بخش اول اینجا ما توی ویدیو قبلی اگر ندیدید لینکش بالا قرار میگیره براتون، حتما ببینید بخش پارامترها رو. توی بخش بعدی که کوئری میشه ما چند تا گزینه داریم. خب یه بخش داریم به اسم رفرش پریویو، رفرش آل و کنسل رفرش. از اسمشون معلومه. اما رفرش پریویو چیکار میکنه؟ میاد همین دیتایی که شما دارید یا همین جدولی که دارید رو فقط بروز میکنه و رفرش آل میاد کل جداول شما رو به روز رسانی میکنه. فرقی نمیکنه از دیتابیس باشه یا فایل ها باشن، هیچ مشکلی نداره. فقط حواستون باشه تو بخش دیتا سورس ستینگز ما توضیح دادیم که اگر سورس جاش عوض بشه به راحتی میتونی از اونجا عوضش کنی. البته تو بخش ادوانس ادیتور هم این قابلیت و دسترسی وجود داره، ولی خب از بخش دیتا سورس ستینگ خب خیلی بیشتره، آپشن‌های بیشتری رو بهتون میده که میتونید حتی مبحث پرمیشن ها هم روش پیاده سازی بکنید. خب پس یک بخشی رفرش پریویو، رفرش آل و کنسل رفرش که کنسل رفرش از اسمش مشخصه. شما وقتی میخوای یه چیزی رو رفرش بکنی اگر دیدی زمان زیادی داره میبره میتونید اینجا کنسلش کنید. بخش پرپرتیسش چی؟ تو بخش پرپرتیس شما کوئری پرپرتیس رو دارید. اول از این خب اسم دیتابیستونه که میتونید تغییر بدید، ولی دیسکریپشنش اطلاعاتیه که شما میتونید به تیم ورکت بدی که این دیتا از کجا اومده، چه جوری اومده، منبع چیه و بقیه اطلاعاتی که ممکنه به درد تیم ورکتون بخوره. بخش دوم چی؟ بخش دوم بخش ادوانس ادیتوره. بچه تو بخش ادوانس ادیتور خب شما دسترسی دارید که به صورت ام لنگویج شروع کنید به کد نویسی. گفتم که میتونید اینجا هم فایل رو تغییر بدید، مسیرش رو. ببینید مسیر فایلی که من دارم فراخوانی میکنم از اینجاست. اگر تغییر بکنه اینجا شما میتونید به راحتی این کار رو انجام بدی. هر موقع بچه‌ها اگر خود پاور بی آی رو باز کردید و ارور سورس داشتی و آدرس محل فایلت یا دیتابیست داره ارور میده، بدونید که یا اتفاقی واسه کانکشنتون افتاده یا سرورتون از دسترس خارج شده یا فایل اکسلتون جابجا شده. خب خیلی از مواقع بچه‌ها میان اینجا و این مسیر رو به صورت دستی عوض میکنن که مشکل برطرف بشه. البته دیتا سورس ستینگز هم هست که گزینه خوبیه، اونجا آپشن‌های بیشتری رو بهتون میده. اینایی که من بچه‌ها روش تاکید میکنم و تکرار میکنم بهتره که از اون مسیر استفاده بکنید. آخرین استپی که توی اپلای استپ واسهتون اتفاق افتاده و انجام دادید تو بخش لت میتونید داشته باشید، ولی حتما استپ آخر باید توی این قرار بگیره که چنج تایپه. حالا جلوتر توضیح میدم که بخواید روی هر کدوم از اینها یک کامنت قرار بدید که کاربر بتونه ببینه. خیلی گزینه راحت تریه و کاربراتون میتونن با فقط موسور کردنش روی بخش اپلای استپ تو بخش کوئری ستینگز یا اپلای استپ به راحتی میتونن اطلاعات بیشتری رو در مورد اون کاری که شما انجام دادید. تو بخش لت کل کارهایی که شما توی خود کوئری ستینگز یا اپلای استپس کار کردید رو براتون قرار میده، ولی توی این همیشه باید آخرین استپ قرار بگیره. خب اینم از این و ما اینو کنسلش میکنیم. تو بخش منیج شما میتونید این دیتا
بیس رو، این دیتا ها رو، این جداول رو میتونید حذفش بکنید، میتونید دابلیکیت بگیرید و میتونید رفرنس بگیرید. بچه دابلیکیت و رفرنس هر جفتش کپی میگیره، یعنی از همین جدول براتون یه کپی میگیره و اجازه میده که شما کار کنید. اما یه تفاوت خیلی بزرگی داره. دابلیکیت یک کپی میگیره بدون اینکه لینک باشه به دیتای شما و رفرنس اینجوری نیست. رفرنس لینک به دیتای اصلیتون. اگر شما کاری رو دیتای اصلیتون انجام بدید اونجا پیاده سازی میشه، اما برعکسش اتفاق نمیفته. بریم ما هم دیگه این مبحث رو ببینیم. من یک رفرنس میگیرم، ببینید اوردرز، اینجا میبینید که داره به ما میگه چی؟ میگه که مساوی اوردرز. از اون جدول اوردرز من اومدم یک رفرنس گرفتم. درست شد؟ حالا دقت کنید، من میام توی اوردرز میگم اوردر آیدی ریموو شه. فعلا بچه‌ها نگاه کنید، آخرین استپ ما ریموو کالمه. بریم تو ادوانس ادیتور اینم ببینیم. میگه ریموو کالم مساوی تیبل دات remove column change type order ID. من order ID رو حذف کردم. اینجا میتونم تغییر بدم، ما اسم ستونم رو بذارم تغییر کنم. اما نگاه کنید توی این آخرین کاری که روی دیتا انجام دادید حتما باید قرار بگیره. اگه من اینجا بذارم change type کلا دیتای من رو به من نمایش نمیده. پس حواستون باشه. خب من اومدم order ID رو حذف کردم دیگه، remove column. بریم توی orders 2. آیا شما چیزی به عنوان order ID میبینید؟ خیلی. مثلا اگه من بیام اینجا ship mode ship date و order date رو حذف کنم چی؟ بریم با هم دیگه توی اوردرز ببینیم. پس از بخش رفرنس به بخشی که شما جدول اصلیتون هر تغییر روی رفرنس بدید روی جدول اصلیتون تغییر نمیکنه، ولی بالعکسش چرا؟ از اصلی به زیر مجموعه شما هر کاری انجام بدید براتون اعمال میکنه و میبینید که اونورم براتون این تغییرات اعمال شده. حالا چرا ما این کار رو میکنیم؟ بچه برای دابلیکیت و رفرنس واسه اینه که شما روی دیتا اصلیتون کار نکنید، چون یه زمانی ما نیاز داریم که یه دیتایی رو بیاریم روش کار کنیم، شروع کنیم ETL رو انجام دادن، فرمول محاسباتی بزنیم و نیازی نیست که حتما دیتا اصلیمون رو درگیر بکنیم که اگر اتفاقی افتاد و دیتا رو از دست دادیم مجبور نشیم دوباره بریم یک کانکشن بزنیم دوباره دیتا رو بیاریم. روی رفرنسش کار میکنیم و به راحتی اگر هر چیزی بود دیدید جواب داد، فرمولی مبحث ETLی روش جواب داد، میتونید رو دیتای اصلیتون پیاده سازی کنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.